بازار داخلی منتظر یک جرقه برای حرکت‌های انفجاری. امروز 21 خرداد 1405 ساعت 8 صبح هست. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی و ببینیم که امروز قراره چه اتفاقاتی رقم بخوره، با توجه به اینکه تشدید تنش ها رو داریم و با توجه به اینکه یه سری تهدیداتی رو حداقل داریم میبینیم. احتمال این وجود داره که بازار بالاخره یه حرکتی رو شروع بکنه. دیروز از پایینتر حرکت رو شروع کرده، به سمت بالا اومده، کندلش مثبت شده، همچنان تو همون ناحیه حمایتی، همچنان تو همون ناحیه رنج طلای 18 عیار، ولی به نظرم واقعا شرایط بالا رفتن رو داره، صعود رو داره. همچنان هم میگم کل پولتون رو خرید نکنید، نقدینگی داشته باشید، برای اینکه ممکنه اعداد و ارقام پایینتر رو هم ببینه. صرفا اونس احتمال نزول بیشتر داره. نزول بیشتر اونس ممکنه که باعث بشه ما یه مقدار نزول بیشتری در طلای داخلی هم ببینیم، هرچند که اثر دلار روی طلای داخلی بیشتر از اونسه. و ارزم به حضورتون ببینیم که صندوق عیار در چه حاله. هم صندوق عیار هم دیروز احتمالاً اینا دیگه آخر وقت معاملاتی مثبت شدن، چون تنش ها از اون ساعت شروع شده. چیز جدیدی واقعا من نمیبینم روی چارت که بگم اتفاق جدیدی داره میفته، چون پیش بینیمون همین بوده که باید همین روزها حرکت صعودی شروع بشه. اینها هم به نظرم استارت اون حرکت صعودیه باید باشه طبیعتاً. خب فزر رو ببینیم که فزر یه اوج اساسی گرفته و ببینیم آیا از قبل دیتایی داریم که تا کجا ممکنه بره، یا اینکه باید فیبوناچی براش بندازیم. فکر کنم که نه دیگه، فزر احتیاج داریم که یه فیبوناچی بندازیم ببینیم که چه خواهد کرد و تا کجا پیش میره. اوکی. خب در حال حاضر روی، یعنی نزدیک یک ناحیه مقاومتی هست، ولی اینطوری که داره پیش میره احتمالاً ما باید منتظر 13,700 تومن، 14,000 تومن و 14,700 تومن هم براش باشیم. اعداد ارقام بالاتری رو هم میتونه که ببینه، ولی باید فعلا مقاومت 14,700 تومن رو رد کنه تا بتونه اعداد ارقام بالاتر رو ببینه. آیا سرمایه گذاری بکنیم رو فزر؟ تو ناحیه مقاومتی هست، ولی اگر که اهل سرمایه گذاری های بلند مدتی هستید میتونید که یک پله خرید بکنید، چون احتمال پایین اومدن رو همیشه بدید. احتمال اینکه یه اتفاقی تو بازار بیفته و این داستان ایجاد بکنه برای این سهام همیشه وجود داره. و اما بریم سراغ سکه. هنوزم تو همون وضعیت رنج، ولی یه حرکت رو به بالا، خیلی کم حجم. به نظرم جا داره دیگه. سکه رو میدونیم که جا داره پایین ترم بیاد و نمیدونم حقیقتا تا زمانی که نره بالای 186 و 600 186 میلیون و 600 به نظر من نمیتونیم انتظار صعود بیشتری رو فعلا از سکه داشته باشیم، اما به صورت کلی آمادگی صعود رو داره کاملا. و اما نقره رو ببینیم. خب نقره شرایط نسبتاً خوبی رو برای برگشت داره از همین جاها. ممکنه که از همین جا به سمت بالا حرکت بکنه تا 394 تومن رو به سمت بالا نشکسته. از نظر من صعودی اتفاق نخواهد افتاد و همچنان هم اعداد و ارقام پایینتر رو داریم که منتظرش باشیم. 346 تومن و 307 تومن، 310 تومن تا 7 تومن میتونیم انتظار داشته باشیم که قیمت ببینه. فقط ممکنه یه برگشت کوتاه داشته باشه و بعد بخواد بیاد به سمت پایین. و اما دلار
دلار در حال اوج گرفتن. میدونید دیگه قبلا هم گفتم تا 183 تومن رو به سمت بالا نشکنه، من انتظار اعداد ارقام بیشتر رو ندارم به لحاظ تکنیکالی، اما با توجه به شرایطی که دارم درش میبینم به نظرم میتونه همین روزها یعنی امروز احتمالاً حتی اون ناحیه رو بشکنه و به سمت بالا حرکت بکنه. به نظر میاد استارت حرکتش رو زده. تتر رو هم با هم ببینیم. خب تتر امروز رو یه مقدار منفی شروع کرده، پس ممکنه که یه حرکت برگشتی از دلار هم ببینیم، 177 تومن تا 175 تومن و بعد دوباره حرکت به سمت بالا اتفاق بیفته. وضعیت به نظر من برای دلار و برای تتر بیشتر به سمت صعود هست و اما شاخص کل که همچنان در حال بالا رفتن، دیروز بالا باز شده ولی خروجی داشته، خروجی نسبتا زیادی هم داشته. بنابراین باید مراقب باشید دیگه. من قبلا راجع به بورس گفتم این بالا رفتن ها صرفا به دلیل افزایش قیمت، نه به دلیل ورود نقدینگی بهش. پس باید یه مقدار بیشتر مراقب بود. سیو سوداتون رو حتما انجام بدید. فرصت برای ورود قطعا پیدا میکنید. لطفا و خواهشاً هیجانی عمل نکنید. وقتی تنش های ژئوپلیتیکی افزایش پیدا بکنه، طبیعتا بورس نمیتونه مثبت بمونه. نگرانی ها در بورس بیشتر، نقدینگی کم میشه و حتی خروج سرمایه خواهد داشت. پس مراقب باشید. به هر حال اینا همه تحلیل و دیدگاه من از بازار داخلی امروز. ممکنه خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش نیست، برای اینه که بدونیم چه سناریوهایی پیش رومون هست، کجا نواحی تصمیم گیریمون هست، کجا میتونیم سرمایه گذاری رو شروع بکنیم و اگر که بازار خلاف جهتی که ما انتظار داشتیم پیشرفت، باید چه کاری رو انجام بدیم. پس خوشحال میشم شما هم نظراتتون رو برام کامنت بکنید. اگر ویدیو براتون مفید بوده لایک یادتون نره. لایک و کامنت شما بسیار مفید خواهد بود، بسیار کمک کننده هست که افراد بیشتر این ویدیوها رو ببینن و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.